حاجی این دولت چپ میره راست میاد میخواد بنزین رو گرون کنه. گوش کن. این که بنزین رو باید گرون کرد که اصلا شکی درش نیست. کی گفته بنزین رو لیتری مثلا میدن 1500 تومن؟ اصلا آبم پر کنی بدی این قیمت نی. آقا مگه نمیگی بنزین رو داری از آب ارزون تر میدی؟ ما نخواستیم، ولی به شرط اینکه ماشین رو هم به قیمت منطقه بدی. آخه نمیشه که ماشین رو 2-3 برابر قیمت منطقه بفروشی بعد بنزین رو هم بخوای با قیمت آزاد حساب کنی. حاجی الان یه تویوتا کرولای 2023 رو دارن 3 تا 3.5 میلیارد به ملت میفروشن. همین ماشین تو امارات 1,300، یعنی کمتر از نصف، اونم از دمقسط. این اختلاف 2 میلیاردی هم بابت عوارض و مالیات و این داستاناست که میره تو جیب خود دولت. حاجی تو اگه ماشین رو به قیمت منطقه بدی، من اون 2 میلیارد رو میذارم بانک، ماهی 50 میلیون تومن سود میگیرم و حاضرم بنزین رو لیتری 50,000 تومن بخرم، چون اینطوری بازم ماهی 45 میلیون جلوترم. دیگه دنا و سمند و شاهین هم سوار نمیشم. فقط وقتی اصرار دارید ما ملت قیمت واقعی بنزین رو بدیم، ما ملت هم اصرار داریم قیمت واقعی ماشین رو بدیم، نه 2-3 برابر. اینه